لهجه ام در دری اما زبانم پارسی است. روح من شاهنامه است و جسم و جانم پارسی است. از تبار رستم و از زادگاه آرشم، تیره هایم واژگان و کمانم پارسی است. این زبانی واحد و این نای فرهنگ است. ترک این جنون عشق در خون رگایم پارسی است. این زبان رودکی و مولوی و حافظ است. گنگ اگر من خواب دیدم ترجمانم پارسی است. دوست دارم مولوی وار این زبان شمس را، این زبان شعر و منطق در جهانم پارسی است. این زبان شعر و منطق در جهانم پارسی است. در من قال دوست و دوستی بنشانده اند. باغ و صلح و آشتیم باغبانم پارسی است. میروم از فرش تا عرش خدا بی واسطه. راه پیمای سلوکم نردبانم پارسی است. سلام علیکم.